گوشی‌های شیائومی توی ایران طرفدارای خیلی زیادی پیدا کرده به خاطر قیمت خوبش و امکانات فوق‌العاده زیادی که به ما میده. به خاطر همین من و مجید امروز توی آلفاتک تصمیم گرفتیم که بهترینای شیائومی رو توی تمامی بازارهای قیمتی گلچین کنیم و واسهتون معرفی بکنیم. بزن بریم. سلام به آلفاتکی‌های عزیز و درود فراوان بر شما آلفاتکی‌های گل عزیز. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم، دمتون گرم. امروز اومدیم که گوشی‌های شیائومی رو از رنج پایین تا رنج بالا کامل براتون معرفی بکنیم، بگیم که کدوماشون ارزش خرید دارن. بله. و یه سری توضیحات ریز هم هست چون یه سری گوشی‌های جدید اومده، ولی خب هنوز توی بازار نیومده. اومده ولی نیومده. عجیب و غریبه. بریم سراغ اولین گوشی یه گوشی تازه وارد ردمی آ3. گوشی که با مشخصاتی که داره دیگه کمترین هزینه که شما بخوای بکنی اینجا 5200 برای ردمی آ3 که یه دوربین 8 مگاپیکسلی و یه سلفی 5 مگاپیکسلی به شما میده که ظاهر خیلی جذاب و قشنگی داره در عین اینکه گوشی پایین رده ایه. ولی خب اینجا ما یه سی پی یو مدیاتک داریم، مدیاتکی که هلیو جی 36 و خب اونجوری نمیتونی ازش توقع زیاد داشته باشی. چرا؟ چون رم این گوشی پایینه و حافظه 64 گیگ داره و با رم 3 که به شما میده شما علنا یه استفاده خیلی محدودی داری، برنامه آنچنان نمیتونی نصب بکنی و از اون طرف هم از دوربینش همچنان استفاده خاصی نداری. برای کیا خوبه؟ آخر ویدیو میگیم، حتما منتظر بمونید. گوشی بعدی که از برند شیائومی میخوایم بگیم گوشیه که امسال معرفی شده و جایگزین ردمی 13C شده. ردمی 14C یه نسل بالاترش که بدنه پلاستیک داره و پشتش از چرم گیاهی استفاده کرده که خیلی جذابه. یه سی پی یو هلیو جی 81 اولترا داره و شما این گوشی رو میتونید از بیس رم 4 و حافظه 128 تهیه بکنید. یه لنز مین 50 مگاپیکسلی و یه سلفی 13 مگاپیکسلی هم بهتون میده که توی رنج قیمتی خودش که هولوش 7200 کارو واسهتون به راحتی در میاره. گوشی خوبی هست یا نه؟ آره، گوشی پایین رده‌ای هست، به نسبت ردمی آ3 ارزش خرید بیشتری داره. این گوشی به نسبت رقیب خودش پوکو 3075 چون طراحی یه مقدار شبیه به هم دارن 14C بهتره. چرا؟ به خاطر عملکرد سی پی یو بهتری که میتونه بهتون ارائه بده. از سری ردمی هم هست دیگه. ردمی ها معمولا سابقه درخشان بهتری نسبت به سری پوکو داشتن، علل خصوص توی پایین رده ها که پوکو واقعا اونجوری پیشنهاد نمیشه. میخوایم رنج قیمتی رو مقدار بیاریم بالاتر ولی خب اینجا ما شاهد اختلاف هولوش 3 تومنه هستیم و رو هولوش 12300 ما اینجا شاهد گوشی معروف نوت 13 هستیم. قابل تعریف اونجوری نیست چون دیگه کامل شما شنیدید، ولی برای کسایی که دفعه اولی که ویدیوهای ما رو میبینن، اول از اینکه این ویدیو رو لایکش کن، حتما چنل و ساب داشته باش. ما اینجا آلفاتکیم، در مورد کلا مبحث و حوزه موبایل و تکنولوژی برای شما صحبت میکنیم و مهمترین شعارمون هم اینه که آقا حواسمون به پول توی جیب شما باش هست که چه فرقی میکنه، هم هست هم باشه دیگه، هست که کجا و چجوری درست خرجش بکنید. ردمی نوت 13 با 3 تا لنزی که داره و حالت قاب یه جورایی مثل مستطیل مربع هم مربع هم مستطیله دیگه قاب مربعیه، ولی خب یه حالت سه‌گانه مثلثی شکل داره که با اون LED کنارش که گوشی خوب و خوشگل رو به شما میده و درسته که خود قاب دوربینش بزرگه ولی خب لنزای کوچیکتری داره. لنز مینش 108 مگاپیکسلیه و یه دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی و یه دونه تله 2 مگاپیکسلی داره که با لنز سلفی 16 مگاپیکسلی از اون طرفم یه رم 8256 که داره با یه قیمت 10 میلیون و 300 یکی از بهترین انتخابایی که شما میتونید داشته باشید. فرق نمیکنه چه برندی، ما اصلا کلا کاری به برند نداشته باشیم اینجا توی این قیمت فقط و فقط باید بری سمت شیائومی ردمی نوت 13. الان توی این تاریخ 19 آبان 1403 داشت فکر میکردی؟ آره واقعا میلادی کار میکنه. از نظر طراحی خب گفتم براتون دوربینش این شکلیه. خب پنل جلو هم LCD 120 هرتزی که با یه دونه دوربین
پانچول بالا کوچولو. آره یه طراحی خیلی ساده و در عین حال شیک و در عین این دوتا حال خوش دست و خوشگل به شما پذیرایی میده. آره آفرین پذیرایی. ولی خب ما اینجا یه ایرادی داریم. چه ایرادی؟ ایرادش اینه که شارژر داره و بقیه گوشی ها ندارن و این گوشی تنها گوشی عادت کردیم. آره شارژر داره و امروز خیلی جالب بود یه گوشی برای A55 برامون هندزفری نداره. ما شارژر رو برداشتن خودش گفت یه دونه شارژر هم بهم بده. من گفتم هندزفری نداره. این گوشی واقعا ارزش خرید خیلی بالایی داره بهتون گفتم نسبت به برندهای دیگه و هم رقیبای خودش و یه شارژر 67 واتی هم که داره خیلی سریع و زود شارژ میشه. جوسته یعنی هماهنگ. بله. همزمان خیلی زیبا. بریم سراغ گوشه بعدی که همونه یه پرو میذاره. خوبه هم میشه گفت نه ولی خب سری 5G داره. ولی به نظرم نه. نوت 13 پرو 5G یه گوشیه که نسل بالاتر همونه. یه بدنه پلاستیک با پشت شیشه داره که اسنپ دراگون 7S جنریشن 2 هم روش سواره. سی پی یو با با مسمایی داره. بله. ولی خب توی عمل کردی آنچنان راضی کننده نبوده. این گوشی نسخه 5G که شما میتونید این گوشی رو توی 8 گیگابایت 256 و 12512 بله. تهیه بکنید که هولوش قیمتی هم که داره 13400 تا 17 تومن بسته به اون کانفیگی که شما میخواین تهیه بکنید میتونید تهیه بکنید و طراحیش هم همون نوت 13 هیچ فرقی نمیکنه. اشتباه نشه که یه نوت بدنش 13 پرو 4G هم داریم که ما اون اصلا پیشنهادش نمی‌کنیم. 5G شما میتونید خریداری بکنید و واقعا گوشیه که میشه روش حساب کرد. آره اونقدر بریزا به پاش نکرده ولی میشه روش حساب کرد. رقیبش کیه؟ A35 و A55. اگر که سامسونگ بازی یا اصلا برند باز نیستی میتونی بری سمت سامسونگ. بریم سراغ گوشه بعدی که من خودم حقیقتا زیاد ازش خوشم نمیاد ولی خب چیه؟ نمیدونم. پوکو X6 پرو چون از سری پوکو من کلا زیاد از این سری برند خوشم نمیاد غیر از گوشی بعدی که نوبت امیره که برامون معرفی بکنه. پوکو X6 پرو با یه حافظه 12 رم 512 خیلی عجیبه. آره یه حافظه 12 گیگابایت ولی رم 512 برامون گذاشته و اینجا ما شاهد دوربینای ضعیف‌تری هستیم. چرا؟ چون اونقدر روی دوربینش مانور نمیده و کلا یه جورایی بخوام براتون بگم سریای گیمینگ میشه این گوشی و اینجا ما شاهد یه 64 و یه 8 و یه 2 و یه لنز سلفی 16 مگاپیکسلی هستیم که یه چیزی من شنیدم. چی؟ مگاپیکسل رو فارسی سازیش کردن. چی میشه بعد مدل فارسیش؟ الان بهت میگم خودم هم یادم رفت. واژه تصدانه یعنی دانه ای از تصویر تشکیل شده از واژه پیکچر و المنت پیکسل. تصویر و دانه گفتن که تصدانه. خیلی زحمت کشیدن. الان ما بخوایم آقا مثلا بگیم که 200 مگا تصدانه. مگا هست. مگا که جداست پیکسل رو چیزش کرد. مگا تصدانه. اصلا من واقعا دمتون گرم خیلی زمان زیادی گذاشتی و خیلی مغز و فسفر به کار بردید که همچین کلماتی رو برای ما تولید بکنید. دمتون گرم. بریم سراغ پوکو X6 پروی خودمون. این گوشی یه سی پی یو دایمنسیتی 8300 اولترا داره که از پرچمداری یه نسل پایین‌تره و واقعا سی پی یو خوبیه. توی عمل کردم بد نبوده. با رام 12 خب میشه روش حساب کرد کار در بیاد. قیمت این گوشی هولوش 19 و 200 که شما با یه بدنه حالت چرم مصنوعی چرم گیاهی طور که خیلی جذابش کرده که بازم قاب دوربیناشو من زیاد دوست نداشتم. آره ولی خب رنگ زردش واقعا جذابه که از اون وقتی که پوکوی M3 وارد شد و رنگ زرد رو آورد به سریای پوکو رنگ زرد جذابی داره. در کل این گوشی بدی نیست. تونی ازش استفاده خوب داشته باشی ولی کلا حواست باشه. این نکته رو هیچ غیر از توال فودک به شما نمیگم. گوشی های سری پوکو مخصوصا این گوشی ها ما داریم معرفی میکنیم حالا تازه اینو گلچینشه 2 سال نهایت
نه همون 2 سال نهایت همون 2 سال آقا یکی شاید استفاده نکرده از گوشی باشه اون شانسش خوب بوده. نهایت 2 سال شما میتونی استفاده کنی، بعدش دیگه باید عوضش بکنی، چون خدای نکرده مشکلی برات پیش میاد، گوشیت میسوزه یا اطلاعاتت میره یا مجبوری کلی هزینه بکنی تا این گوشی رو سالمش بکنی. قیمته که هولوش 10 تومن بیاریم بالا، چون میخوایم بریم سمت گوشیایی که به لبه پرچمدارا برمیخورن و قاتلین پرچمدارا هستن. اولین گوشی میخوریم به پوکوی F6 که پوکو F6 ارزش خرید نداره. چرا؟ چون شما میتونید با 1.5 تا 2 تومن بالاتر برید سمت F6 پروی که از همه لحاظ بی‌نظیره. یه بدنه آلومینیوم، پشت شیشه با قاب دوربین خیلی خوشگلی داره که لنز مین 50 مگاپیکسل 8 و یه ماکرو 2 مگاپیکسلی واسمون گذاشته، کارو واسمون در میاره. به سی پی یوش که میرسیم، یه اسنپ دراگون پرچمدار داریم، اسنپ دراگون 8 نسل 2 که یعنی فوق العاده است، واسه گیم واقعا بی‌نظیره و میتونید شما رم 12512 این گوشی رو هول و هوش 29 و 700 تا 30 میلیون تهیه بکنید که من خودم به نظرم سری های اف پوکو خودم ترجیح میدم. آره چون سی پی یو بهتری روش سوار شده و واقعا حس می‌کنم مثلا کلا کیفیت ساخت بالاتری هم دارن دیگه. بله و روی 30 تومن اگه بخواید شیائومی بخرید فقط و فقط پوکو F6. البته برای گیم اگر میخواید مثلا واسه تولید محتوا اینا باشه میتونید کمتر خیلی از اینا بکنید و برید A55 سامسونگ. اصلا راهنما خرید سامسونگ ما قبلا گذاشتیم، ویدیوش این بالا هست، میتونید کلیک بکنید اونورم یه سر بزنید بعد انتخابتون رو بکنید. بریم سراغ گوشی بعد. از اینا که بگذریم دیگه باید بریم سراغ جدیدترین گوشی‌ها. این گوشی‌ای که برای شما معرفی کردیم یه توضیح کوچیک من بدم. گوشه مال یه جورایی بخوام بگم پارساله، خب یعنی اوایل 2024. الان سری نوت 13 که ما معرفی کردیم نوت 14 اومده، نمیدونم سری F که هنوز نیومده یا مثلا سری X که هنوز نیومده، ولی حداقل همون سری 14 پرو پلاس، 14 پرو اینا که اومده و معرفی شده توی بازار الان رام چینش، پک چینش هست و شما یه سری مشکلات رو داری، صبر بکنید رام گلوبالش بیاد و بعد خریداری بکنید که اون موقع ما بتون میگیم که الان وقت خریده و الان بخرید. بریم سراغ گوشی بعدی که خب تازه اومده و مشکلی هم نداره، پک گلوبال هم هست. شیائومی 14 تی پرو با یه قیمت اولش 40 تومانی ولی ارزش خرید خیلی بالایی داره. چرا ارزش خرید خیلی بالایی داره؟ چون یه رم 12 حافظه 512 به شما میده و از اون طرف دوربین اصلی خیلی خوبی داره. یه دوربین 50 مگاپیکسلی داره، یه دوباره یه 50 دیگه داره، یه دونه 12 داره و یه سلفی 32 مگاپیکسلی مگا تسلانه‌ای داره و ما اینجا شاهد یکی از قوی ترین سی پی یو های اندروید هستیم. سی پی یو 9300 پلاس از شرکت مدیاتک که واقعا سی پی یو خیلی خوبیه. از نظر طراحی بدن آلومینیوم داره که یه طراحی خاصی داره. پشت این گوشی با یه رنگ فوق العاده جذاب، یه قاب 4 تایی داره که 3 تا لنز قرار گرفته و یه دونه LED برای چراغ. از نظر LCD، باتری و حتی شارژر رو نمیدونم همه چی بی‌نظیر این گوشی و ارزش خرید خیلی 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 بالایی داره. رقیباش کیان؟ یه جورایی بخوام حساب بکنیم آیفون 13، یه جورایی بخوایم حساب بکنیم S24 FE و این گوشی خب قطعا اونها رو خیلی میزنه، بدجور میزنه و میذاره گوشه رینگو پدرشون رو در میاره و دیگه خب جدیدترین سری تی شیائومی هم هست که دیگه خب بی‌نظیره. این گوشی‌ها که دیگه بگذریم میرسیم به سری‌های پرچمدار شیائومی، سری‌های 14، سری 14 اولترا. البته که امسال 15 معرفی شد و توی بازار هم هست، هم قیمت هم هستن. 15 معمولیش البته من میره 15 میخره. خب نباید الان بخره. چرا؟ چون اینا پک چینن، ممکنه برای گوگل پلی و اینا بعد حالا مشکل باشه و درد سر بشه. هرچند که قیمتش یکیه با سری 14 هولوش 52 تومنه، اما اگه الان بخواین بخرین یا صبر بکنید تا 15 گلوبال بیاد، یا اینکه برید سری 14 بخرید. سری 14 یه اسنپ دراگون 8 نسل 3 داره، 3 تا لنز 50 مگاپیکسلی و از همه لحاظ واقعا فوق العاده خوش دست. یه بدنه آلومینیوم و اصلا حرفی راجبش نیست واقعا. دیگه پرچم داره، راجب پرچم داره دیگه بحث سلیقه است. شما دوست داشته باشی میخری، دوست نداشته باشی نمیخری. پولش گفتم 52 تومن. شارژر داره؟
شارژر هم داره، 90 وات و 80 وات وایرلس. خیلی جذاب. قبلا براتون معرفی کردیم، اگر آفاتکی باشید حتما مشخصات کامل این گوشی رو میدونید. تو الان 10 بار دیدی ویدیو رو. بله بریم سراغ گوشی بعدی. سری ته شیائومی، سری شیائومی 14 اولترا. گوشی که 4 تا لنز داره، 4 تا 5 مگاپیکسلی داره، یه دونه لنز 32 مگاپیکسلی داره و قیمت حدودی این گوشی 65 تومنه با رم 12 حافظه 256 با اولوش 75 تومن با رم 16 حافظه 512. این گوشی دو تا ورژن داره، یه بدنه تیتانیوم داره و یه بدنه آلومینیوم داره. ما که تیتانیومشو ندیدیم. ما فقط شنیدیم. ما که ندیدیم تیتانیومشو، ولی از نظر سی پی یو که خب قطعاً باید دیگه سی پی یو اسنپ دراگون رو داشته باشه، چون مال پارسال اسنپ دراگون 8 نسل 3 رو داره و یکی از قوی ترین و بهترین گوشیایی که شما میتونید داشته باشی در کنار آیفون این گوشی. آره اینم بود از راهنمای خرید گوشی‌های بیکاناردار سیاسفیدش گفت. اینم بود از راهنمای خرید گوشی‌های شیائومی. سری بهتون بگیم توی یه دقیقه که آقا کی چی بخره. آتیلی ببین اگر که کلا میخوام این تا 10 تومن رو یه چیز بکنیم، اگر استفاده کاملا معمولی داری شما زیر 8 تومن میتونی هزینه بکنی، بسته به بودجت بری سراغ 14 سی و آتیری. اما اگر بخوای یه مثلا استفاده متوسط داشته باشی، حالا یه سری بازی‌های سبک هم اجرا بکنی، حتی مثلا کال آف دیوتی هم رو گرافیک مدیوم اجرا بکنی، میتونی بری سمت نوت 13 4G. آره میتونی دست مثلا بچه‌ها بدیش. یکم که بالاتر میای نوت 13 پرو هست، X6 پرو، F6 و 14 تی 14 و 14 اولترا. 14 اولترا که دیگه تکلیفش مشخصه. اگر یه گوشی اندروید میخوای و بی‌نظیر باشه قطعاً 14 اولترا. اگر یه گوشی هم باشه. آره اگر یه گوشی میخوای که خب یه مقداری خوش دست باشه و تمام اون کارهایی که برای 14 اولترا شما انجام میدی اینم برات انجام بده، قطعاً شیائومی 14. ولی اگر که نمیخوای اونقدر هزینه بکنی و یه گوشی خوب میخوای از همه نظر، سی پی یو، باتری و نمیدونم دوربین و همه چی، 14 تی پرو. و وقتی که میای پایینتر اگر میخوای فقط گیم بازی بکنی میری سراغ F6 پرو. و اگه یه گوشی میخوای که بعد یکی دو سال بسوزه میری سراغ X6 پرو. من نمیدونم کی تو یه دقیقه بهتون میگه کدوم گوشی ها به درد چی میخورم، اونم تو این خیلی هم بازه. عاشقتونیم. حتما این ویدیو رو لایکش بکنید، چنل هم سابسکرایب کنید، سابسکرایب بکنید که خیلی دوستتون داریم، چون ما اینجا اومدیم که بهترین پیشنهادها رو به شمایی که انقدر گلید و انقدر سخت کوشید، انقدر عزیزای دل تو معدن کار میکنن، انقدر سخت کوشید، عالی و مهربون و ایثارگر و اینا هستید، برای شما این ویدیو رو گرفتیم. خیلی دوستتون داریم، عاشقتونیم. حتما زنگوله رو بزنیم رو آل. خداحافظ، خدا نگهدار، تا دیداری دیگر، بدرودی دیگر، دیداری دیگر، شدرود، گهر درود. آلمینیون عراق، آلمینیون داماش گیلان، مثل کرمان، برق شیراز، شهرداری آمل، سبا باتری، شموشک 9 شهر، شموشک 10 شهر.